چاپش برجسته است، به هیچ اون انقدر دقیق زدن که من الان دارم میبینم اصلا قابل تشخیص نیست. بعد بانک مرکزی ورود پیدا کنه تو این قضیه، سعی داشتن که این دلار اصله داشتن کار میکردن که بتونن دلار تقلبی هم تو بازار بدن. علاوه بر خرج کردن پولها توسط این چهار نفر، رستورانی هم تو شرق تهران داشتن که پولها رو دست مشتری ها میدادن. با بچه ها آگاهی بدیم این پولها رو خرج کنیم، ببینیم قبول میکنن مغازه دارا. اولین مغازه سوپرمارکت بود. آقا دست شما درد نکنه، خداحافظ. نگاه کردم گفتم واقعا اصله. دوم اینجا فردی بود که ازش خواستیم 50,000 تومانی رو خورد کنه. عرض کنم که این تقلبیه. آره. متوجه شدی؟ دلشو خوب انجام داده؟ آره خوب انجام. سوم اینجا نونوایی بود. آقا چه خبر؟ اون پول تقلبی بود. آره من نگاه نکردم. نگاه نکردی. دیگه چهارمی و پنجمی اینجا شیرینی فروشی و سوپرمارکت. آقا دست ممنونم. خدمت شما عرض کنم که پول جعلی بود. من نگاه نکردم. چرا نگاه نکردی؟ دیر اعتماد کردم. پول ما هم پس بدید، تقلبی بود. جدی؟ اما توصیه‌ای که به ذهن ما رسید این هستش که مغازه‌دارها از این دستگاه اشعه ماورا بنفش تهیه کنن. ببینید به راحتی پول مشخص است، چراغ قوه‌ایش هم تو بازار وجود داره. اما در خصوص مردم، ببینید پول بعد جلوی روشنایی میگیرن، این کبوتر و این پنجایی شفافه، اما تو پولای تقلبی چدر هستش. بیشتر مراقبت کنیم تا